مامان خوب نیست که یه موضوع کوچیک اینقدر بزرگ شده. تو برو واسه بابات آب بردار بیار، شاید عصبانیتش کم بشه. اصلا لازم نکرده. شماها خوشحال شدین که خار و خفیفم کردین؟ خیالتون دیگه راحت شد؟ من نمیدونستم که قضیه اینقدر جدی میشه. اگه تو از من عصبانی بودی باید سر من خالی میکردی، نباید با داداش نجیب دعوا میکردی. من باهاش دعوا کردم؟ اون بود که برید یقه منو گرفت. خب شما هم جلوی بقیه یه چیزایی گفتی که نباید میگفتی دیگه. عجب، اون آقا به من تهمت دروغ میزنه، بعد من باید ساکت بشینم و به حرفاش گوش بدم. بهش بدهکار نیستم که بشینم و حرفاشو گوش بدم. حالا باشه، چه فرقی واسه تو داره؟ باعث همه این دعوا تویی. اولین تهمت تو بودی که به من زدی. دیگه چه شکایتی ازتون کنم؟ هر چی که هست باید عصبانیتتو کنترل میکردی دیگه. نباید داداش نجیب و اینطوری جلوی آبجی هاجر شرمنده میکردی. تو خونهشون به خاطر ما دعوا شده. معلوم نیست آبجی هاجر چی در مورد من فکر همه اینا به خاطر توه. اگه قبل ول کردن خونه حرفمو قبول میکردی این معرکه را نمیافتم. زوها جان، من قبول دارم که اشتباه کردم. من اگه میدونستم که تو و داداش نجیب اینطوری به جون هم میافتین هیچ وقت این اشتباهو نمیکردم. خدا رو شکر که فهمیدی اشتباه کردی، وگرنه زنایی مثل تو تا شوهرشون رو کفن نکنن و سر جنازشون نیان بیخیال نمیشن. تو رو خدا زوها جان، سر موضوع به این کوچیکی داری از مرده و جنازه حرف میزنی؟ نجیب احمد یقه منو گرفت رانیا. این موضوع کوچیکی نیست. این موضوع فراموش کن. فقط یه چیزی رو یادت باشه که اون شوهر خواهرته، یعنی پدر امجد بچه ی خواهرت. واسه همین تا الان زنده است، وگرنه همون موقع بهش میگفتم یقه کسی رو گرفتن چه تاوانی داره. ای خدا، برو یکم آب بیار. اگه از امروز به بعد بیاد بوتیک یا من میرم یا اون باید بره. تمام شد. هرچی که هست حتما فهیمه واسه زندگی ما دوتا دعا گرفته. از همون اول جادوگر بود. وصلت به این خوبی داشت سر میگرفت. نجیب احمد هم با خوشحالی قبول کرده بود. نمیذارم کلکت بگیره فهیمه. باید با زوها حرف بزنم، وگرنه باز با نجیب احمد درگیر میشه. بله خواهر. چیزی مونده که زنگ زدی بهم بگی؟ گفتی بیام خونت ذلیلم کنی؟ اینو یادم نمیره. باشه زوها جان، ببین چی میگم، هر چی میگم آروم باش و فقط بهم گوش کن باشه. ببین نجیب احمد خیلی عصبانی بود و از خونه رفت بیرون. حالا یه کاری بکن، تا یکی دو روز دیگه نرو بوتیک باشه. پاتو اونجا نذار لطفاً. وقتی حالش خوب شد خودم بهت خبر میدم، بعد برو اونجا. چی داری میگی؟ دوباره بگو ببینم. زوها دارم بهت میگم تا یکی دو روز دیگه نباید بری بوتیک، خودم بهت خبر میدم. چرا نرم؟ من میرم. ما تو کار با هم شریکی ماجر. میرم بهش میگم هر چقدر از کار واسه اونه همونقدر واسه منه. چیزی به اسم فقط مال من و فقط مال اون نداریم. دیوونگی نکن زوها. وقتی یه آدم عصبانیه اون یکی باید عاقل باشه و عقلشو به کار بندازه. بعد کی باید عصبانی بشه خواهر؟ اونی که یقه‌شو گرفتن یا اونی که پریده یقه رو گرفته؟ خیلی خوب زوها، این حرفا رو بعداً میزنیم. الان همون کاریو بکن که من دارم میگم. یکی دو روزی نرو بوتیک تا بهت خبر بدم. فکر کن این دستور خواهر بزرگته. حرفمو میفهمی؟ تو دیگه داری بی‌انصافی میکنی. به خاطر شوهرت داری برادرتو اینجوری خوار و ذلیل میکنی. باشه بابا، اگه به نظرت این انصاف نیست هر جور خودت دوست داری فکر کن. فقط بهم قول بده که بوتیک نمیری. الان نمیتونم تصمیمی بگیرم. بذار فکر کنم. چی شد؟ هاجر بهت چی گفت؟